خلیج فارسی که سرش دعواست ولی از اسمشم حقیقت پیداست. خلیج فارسی که نه فقط ادعاست، از روز ازل تا امد برای ایران ما. چنانچه داریوش با غرور و سپاس گفت در کتیبه هاش از دریای پارس، یارم باستان که دشمن دیرین ماست. از جغرافیدان بگیر تا ستاره شناس، به کرات نام بردن از دریای پارس، یا که بگم از جهان عرب تاریخ شناس. اعتراف کردن آن وزیران امیران سیاس به حقانیت ایران ما برای خلیج فارس. پس هر چیزی که خلاف این ادعاست نیست بیشتر از دروغی بی پایه و اساس. از لابلای تاریخ این حقیقت پیداست که خلیج فارس تا ابد برای ایران ماست. خلیج فارسی که سرش دعواست ولی از همین اسمشم حقیقت پیداست.